سلام، ما تیم موجستوریم و این اولین پادکستمونه. ما اینجاییم چون شروع کردیم به ساخت ویدیوهای کوتاه مدت در مورد AI. ما توی یه دوراهی مونده بودیم که اوکی AI پیشرفت کرده، حالا ما بیایم ازش خودمون استفاده کنیم و راهمون رو پیش ببریم بریم جلو، یا بیایم با مردم شریکش شیم، بیایم چیزایی که داریم یاد میگیریم و از پایه شروع کنیم به بقیه هم انتقال بدیم. و اینجوری شد که تصمیم گرفتیم شورت ویدیو درست کنیم در مورد AI و همزمان در موردش یه سری ویدیوهای طولانی‌تر هم با هم بشینیم گپ بزنیم و یه منظور کلی‌تر و درست‌تری از اتفاقاتی که داره در مورد AI میفته به مخاطبینی که قرار ما رو دنبال کنن برسونیم. من رضام، من امیر ارسلانم، منم سالارم و خیلی خوش اومدین به اولین پادکست موجستور. سالار متخصص بخش AI ماه و هر وقت بخوایم در مورد AI تولید محتوا انجام بدیم، سالار کسیه که میاد کارهای مختلفو بهمون انجام میده، بهمون توضیح میده خودش و ما میشینیم در موردش تولید محتوا میکنیم. الانم که اومدیم در مورد AI صحبت کنیم و اینکه چه تأثیری رو زندگیمون داره و الان چجوری تا اینجای کارش شکل گرفته، سالار قراره برامون دسته‌بندیش کنه و در موردش گپ بزنیم. سالار ما یه ویدیوی کوتاه درست کردیم در مورد 4 مدل هوش مصنوعی که تا اینجای کار به وجود اومدن. بیاد در موردش گپ بزنیم، شما شروع کن و ما بریم برای ادامهش. قبل از این که اصلا تمام این اتفاقا قرار باشه بیفته، زمانی که خودم شروع کردم خوندن راجع به هوش مصنوعی، متوجه شدم اصلا قبل از این که ما بخوایم این 4 تا دسته‌بندی رو بدونیم و باشون آشنا بشیم، AI به طریقای مختلفی تو زندگی ما بوده، یه جورایی داشتیم باهاشون کار میکردیم، فقط خبر نداشتیم که پشت صحنه تمام این اتفاقات AI بوده. و بعد از یه مدتی دیگه اومدن به صورت عمومی ارزش کردن و این تصمیمی بود که خیلی وقت پیش گرفته بودن خود دولت‌ها و کم کم اومدن در واقع به دست مردم هر کشوری رسید و تونستن ازش استفاده کنن. اما اولین چیزی که خیلی سر و صدا کرد مدل‌های زبانی بود. یعنی اینطوری بود که شما با یه مدل هوش مصنوعی شروع می‌کردین صحبت کردن و هدف این مدل اصلا این بود که هر دیتایی که شما نیاز دارین رو در اختیارتون قرار بده. یعنی اگر قبلا لازم بود دنبال یه مقاله‌ای بگردیم و بخوایم بخونیمش، کلی باید سرچ می‌کردیم، سایت‌ها رو زیر و رو می‌کردیم. یه سری سایت‌ها تبلیغاتی بود، یه سری سایت‌ها اصلا اون مقاله رو بهتون نشون نمیداد یا حتما میگفت با بیاین بخرین. اما به کمک مدل‌های زبانی یا همون مدل‌های متنی اینطوری شد که شما هر سرچی که دارین رو راحت میرید بهش میگید، خودش میگرده، بهترین منبع‌ها رو پیدا میکنه و کلی اطلاعات در اختیار ما قرار میده. و بعدش هم که رسیدیم به مدل‌های تصویرساز و صوتی و ویدیوساز. اولین مدلی که بخوایم در موردش برای متنی و یا همون زبانی صحبت کنیم، چت جی پی تی بود که اومد خیلی قوقا کرد. بعدش کی اومد؟ دیپسیک اومد. بعدش کلاد بود، یه سری مدل‌های زبانی دیگه بودن، ولی خب بین اینا چت جی پی تی و کلاد و دیپسیک خیلی سر و صدا کردن و هر کدومشون کارایی‌های منحصر به فرد خودشون الان دارن. تو اگه بخوای یکیشون استفاده کنی میری سراغ کدومشون سوال داشته باشی؟ من راستشو بخوای دارم روزمره از چت جی پی تی بیشترین استفاده رو میکنم. در کنارش کلاود رو دارم و اکانت کلاود رو هم دارم، یعنی چت جی پی تی اکانتشو ندارم حقیقتا. الان سینا مثلا گفته بود من که برنامه نویسم، یعنی خودش که برنامه نویسه، میگه من یه سری سوالای تخصصی داشته باشم از کلاود میرم اول میپرسم، چون اولین جوابش بهترین جوابشه همیشه برای من. مثل چت جی پی تی نیست که دیتیل زیاد ازم بخواد تا یه اطلاعات کاملی بهم بده، خودش همون اول رفاقتی با هم گپ میزنه بهم جواب میده. انگار هر کسی توی حرفه‌ای که باشه، حالا اونایی که عمومی‌تر استفاده میکنن، انگار چت جی پی تی بهشون جواب باحال‌تری میده. خیلی روونتر و راحت‌تره چت جی پی تی، چون به نظر من حالا طبق اون تایمی که خودم با کلاود کار کردم، کلاود یه کمی تخصصیه، یعنی تو هر زمینه‌ای دوست داره مهمترین و با کیفیت ترین ریزالت رو به کاربر بده. به خاطر همینم یه تایمایی هست جی پی تی راحت تری جوابای خودمونی تر بهت میده، راحت تر تو رو به دیتا میرسونه. یه تایمایی اگر خروجی خیلی براتون مهم باشه، کلاود خیلی میتونه من فکر میکنم مثلا کلاود به خاطر اینکه یه سری افزونه بهش اضافه میشه، یه سری پلاگینا از روش نصب میشه و حالا میتونه یه سری کارهای، یه سری قابلیتاش گسترش پیدا بکنه، خیلی خفن تره. وگرنه حالا چت جی پی تی ما الان بچه‌ها داریم عمومی تر صحبت میکنیم، ما قراره کم کم بریم توی هوش مصنوعی ها
یک کمی تخصصی تر برای هر کسی تولید محتوا کنیم، اما الان صرفا هدفمون عمومیه. برای همین زیاد اسم مدل‌ها رو نمیگیم، خیلی اتفاقا الان نمیافته، فقط صرفا می‌خوایم یه گپ دوستانه عمومی در موردش بزنیم، کم کم میریم برای تخصصی شدن. حالا اوکی این شد مدل زبانی. پس AI هایی که ما باهاشون صحبت می‌کنیم و با ما صحبت می‌کنن. بعدش گفتیم میریم سراغ مدل‌های تصویری. یه توضیح میدی؟ بچه من یه چیزی رو اینجا اضافه کنم. اول اینکه من از چت جی پی تی استفاده میکنم به خاطر اون جنریت تصویرشه. یعنی علنا من بیشترین دلیلم اونه و کلاود نمیکنه این کارو. اینجای کار که نمیکنه، تصویر این نمیده. ساعت انجام نمیده، تصویر نمیده. ولی آره خب خداییش منم همینم. بستگی داره. هر کدوم بیشتر مجانی بده ما میریم سراغ. حالا بریم تصویری. واقعا برای استفاده از مدل‌های تصویرساز کارایی خیلی مهمه. مثلا قبلا مدل نانو بنانا اونقدر خروجی خوب نداشت و حتی یادم قبل از اینکه مدل نانو بنانا بیاد من با چت جی پی تی کار میکردم و مثلا میخواستم یه عکس تبلیغاتی از یک محصول بسازم که کارفرما حتی رفرنس هم بهم داده بود که شبیه چی باشه. اینطوری بود که من حتی اگر اکانت جی پی تی رو هم داشتم شاید 3 ساعت طول میکشید تا من به یه خروجی برسم. دیالاب بودن اون. آره خیلی واقعا سخت بود و خروجی ها همه پرت و پلا بود، اصلا کاربردی نبود. یه جایی کاراکتر صورتش کج بود، یه جایی محصول خراب میشد و به نظر من این پروسه پیشرفت AI خیلی خوشحال کننده است به یه طریقی، اینکه شما میتونین واقعا یه پروژه خوب رو اجرا بکنین. تا روزی رسید که مدل نانو بنانا عرضه شد و رسما گوگل از یک مدلی رونمایی کرد که هممونو به وجد آورده بود، چون دیگه قرار نبود اون 3 ساعتی که من برای چت جی پی تی میذاشتم و برای این کارم بذارم، دیگه تو 5 دقیقه با 2-3 تا جنریت عکس در می اومد اون چیزی که من میخواستم. ما واقعا توی سوشال مدیا مخصوصا در مورد کارمون حواسمون از چی میگیم یا چی باید بگیم و اینا. من خودم شاید اوایل که AI اومده بود تو ذهنیتم این بود که نه این خروجی که این میده خب ارزشمند نیست، بالاخره یه آرتیست میشه نقاشی میکشه، هنوزم خب ارزشش بیشتره، این واقعیت هیچ وقت خراب نمیشه. اما منم فکر نمی‌کردم بتونه جای خیلی چیزها رو بگیره. اما وقتی می‌بینم از یه سال پیش مثلا مهراد هیدن شروع کرده باهاش داره موزیک میسازه، یه خواننده خانومی آورده گذاشته تو آهنگاش که کلاً هم کاراکترش یا هم صداش یا الانم من واقعیتش هر آهنگی دارم گوش میکنم ایه. یعنی من حوصله ندارم صبر کنم یه سال دیگه فلان خواننده موزیک بده من یه موزیک جدید بشنوم، 2 تا حرف جدید بشنوم، بیت جدید گوش کنم. ولی توی همین شاید 2-3 ماه من بالای 100 تا آهنگ AI فارسی الان دارم توی ساوند کلاودم گوش میکنم، یا انگلیسی یا ترکی ها، همشون هم خیلی خفنن. AI هم سلیقه ما رو کاملا میشناسه و موزیک چیزی نیست که من همیشه بخوام بهترین حالت و با ارزش ترینش رو گوش کنم. اوقات فراغتمه 4 ساعت تو جاده ام دوست دارم کلی آهنگ متفاوت گوش کنم که سلیقه‌م هم اصلا گسترش پیدا کنه. می‌دونی یه وقتایی هست ما نمیتونیم جلوشو بگیریم. مثل چیه؟ این مثالم تو پیج زده بودیم. آقا ماشین داشت میرفت بالا قیمتش، ما پول جمع میکردیم که یه 206 مثلا بخریم، هی اون میشد 60 تومن 80 تومن و ما نمیتونستیم جلوشو بگیریم. ما هی چنگ مینداختیم، هی ایده های خودمون رو داشتیم، میگفتیم نه ما ماشین نخریم مثلا قیمتش کنترل میشه، میدیدیم همه دارن میخرن اصلا اونم برای خودش دوباره داره میره بالا و عقب موندیم. اینم همینه. یعنی من خودم ستار میزنم دیگه، از بچگی ساز میزنم، یه تعصبی دارم مثلا روی این که اینو استاد فلانی اگه بزنه این ارزش شنیدن داره مثلا. ولی نه الان بیا با AI اون سازی که مثلا بنان 80 سال 60 سال پیش خونده رو تو بیا با AI با کیفیت کن، به جای اون صدای نویزی با کیفیتش رو گوش کن، عشق کن. ارزش افزوده است، در کنارش انقدرم قراره خفن شه تو همه مباحث که اصلا دست ما نیست و نمیتونیم بگیم که این هیچ وقت جای یه چیزی رو نمیگیره. چون میدونی مثلا اینه که از 500 سال قبل تا 100 سال قبل آدما با درشکه جابجا میشدن، اما از 100 سال قبل تا الان هواپیما و جت و ماهواره و اینجور چیزا اختراع شده. مردم الان روی مریخ دارن با مثلا میرن عکس برداری میکنن. خیلی سریعه و زیاد از بحث هم خارج نشم ببخشید. ولی مدل تصویری تو نظرت چیه؟ من الان یه نظر کلی میگم، حالا شاید یه کمی متفاوت‌تر از حرفایی که میزنین باشه، ولی خب نظرمه دیگه. در نهایت ما یه انقلاب صنعتی دیدیم تو تاریخ
اتفاق افتاده، الان داره دیجیتالش اتفاق میفته. حالا صاف هم دست گذاشته روی مباحث دیجیتال مثل تصویر، عکس، همچین چیزایی و همینطور هم داره با سرعت خیلی زیاد پیشرفت میکنه. اما یه بخش خیلی مهمش یه تبلیغات عجیب غریبی بود که اون اوایل اومد، یعنی هر کسی که در واقع توی مدیا داشت فعالیت میکرد دوست داشت اولین نفر باشه که یه خبر خیلی وحشتناک به بقیه بده، یه خبر ترسناک، یه خبر انقلابی در راستای مثلا انقلاب دیجیتال بده. خب تلاششون رو اینجوری کردن، اومدن یه فضایی رو ایجاد کردن که همه از AI بعدشون اومد به خاطر اون حجم زیادی از تبلیغی که روی این موضوع کردن که هنوزم رشد نکرده بود به اون، یعنی یه نوزاد بود، هنوز یه بچه 12-13 ساله هم نشده بود. و اون حجم ایجاد شد، خراب شد، یه کمی یه خورده گسترش پیدا کرد، بزرگتر شد، بعد اون فضای خورده کمتر شد، اون تبلیغاته ولی هنوز بود. مثلا وقتی یه مدل می اومد اینا داشتن تبلیغ 2 مدل بالاترش رو میکردن، ما میرفتیم تو دلش میدیدیم که نه نمیتونه اون کار رو انجام بده. من و تو که خیلی توی حداقل ویدیو خیلی انجامش دادیم و در نهایت به نتیجه نرسید، مخصوصا برای من که بلایی سرم آورد که هیچ اصلا بماند. ولی همینطوری گذشت و بزرگ و بزرگتر شد و الان شده یه چیز کاملی که تازه میشه بهش اتکا کرد، اما بازم گرونه هنوز، یعنی شاید ارزونتر بشه در آینده چون داره همینطور فراگیر میشه. این قارچ هم داره رشد میکنه، پلتفرم‌های بیشتری دارن میان. در نهایت من فکر میکنم که روی در واقع عکس کامل شده، یعنی تو عکس الان داره بهترین حالتش رو داره ارائه میده، هر چقدر جلوتر میره باز آپدیت‌های خفن‌تری واسش میاد. من اگر باشم میرم اولین چیزی که انتخاب میکنم مثلا یه مدلی مثل آرنا که مجانیه، اگر نتونستم از اون خروجی بگیرم میرم سراغ نانو بنانا به خاطر اینکه خیلی گرونه. حالا تو چی پیشنهاد میکنی به ما که بخوایم یه عکس خوب خروجی بگیریم در نهایت؟ من اصلا پیشنهادم کلا طبق چیزی که خودم تجربه کردم اینه که تا جایی که میتونید با مدل‌های رایگان کار کنید. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه ممکنه اوایل پرامپت نویسی رو بلد نباشید، ممکنه مدیریت کردیت توی اون پلتفرم رو بلد نباشید و همه اینا مستلزم هزینه است. اگر شما بخواید همون اول برید اشتراک یه پلتفرمی رو بگیرید و باش کار بکنید. واسه همین مثلا سایتی مثل المارنا که خودشون میان مدل‌ها رو به صورت آزمایشی برای شما قرار میدن که بتونید یه خروجی داشته باشید که هر سری هم مدلاشو عوض میکنه. اینطوریه که خروجی خوبی میشه گرفت. هستن سایت هایی که بتونید رایگان باشون کار بکنید و هزینه‌ای نکنید. بعد از یه تایمی درآمدی دارید یا پروژه‌ای داره اجرا میشه، آدم برای راحتی کارش میره هزینه میکنه. وگرنه تا جایی که میشه رایگان استفاده کرد، خب چرا آدم نره رایگان استفاده کنه؟ و بهترین پلتفرمی که خروجی رایگان میده واقعا المارنا، یعنی نداریم. اگر حالا مثلا المارنا محدود شد، لیمیت شد، اون شخص میتونه مثلا از ربات‌های تلگرامی یا از یه سری ربات تلگرام AI داریم. آره تو تلگرام یه سری پلتفرما هستن که خدمات رایگان میدن، یه سری کردیت‌های روزانه بهتون میدن، شما میتونید مثلا یه سری عکس‌ها رو باشون خروجی بگیرید. حالا خوب و بد توشون زیاده، یعنی ممکنه که خروجی عکس خوب نباشه یا یه سری خروجیاشون خوب باشه. اینا دیگه تو تست و سرچ و اینا به دست میاد که حالا بازم اگر ما خودمون در واقع بتونیم اینا رو معرفی میکنیم که بچه‌ها هم بتونن قشنگ ازشون استفاده کنن. سایت ایرانی هم هست دیگه که بتونن ازش اکانت آره. ارزون تر بخرن، مثلا برای شروع که دیگه عالیه. اینا خیلی بصرفه هم هستن. پلتفرم‌های ایرانی واقعا بصرفن چون در واقع خدماتشون ایرانیزه است و با اقتصاد خود ایران در واقع دارن اشتراکا رو میفروشن و کاربرا با هزینه مناسبی میتونن به یه سری مدل دسترسی داشته باشن که یه مقداری باگ داره. من تا حالا از سایت ایرانی برای AI استفاده نکردم به اون شکل. تو کردی؟ من آره استفاده کردم، باگ دارن. مثلا منظورتون گپ جی پی تی و ایناست؟ حالا نه فقط گپ جی پی تی، دوست ندارم مثلا اسم پلتفرم یا سایتی رو بیارم، ولی اینطوریه که نسبت به یه سایت خارجی بخوایم مقایسه بکنیم انگار همون پرامپت رو، یعنی ما میایم یه پرامپتی رو در نظر میگیریم، همین پرامپت رو به اون سایت ایرانی بدید و به یه سایتی مثل ایکسفیلد بدید و مدلاشون هم یکی باشه، خروجیاشون ممکنه زمین تا آسمون تفاوت داشته باشن. اما همیشه هم اینطور نیست. یعنی حالا نمیدونم به خاطر API که دارن ازش استفاده میکنن که
یک سری محدودیت رو میتونن روش اعمال بکنن یا به خاطر چیزای دیگه است. یعنی من تا الان به جواب خاصی نرسیدم که چرا دارن این کار رو انجام میدن. یکی از دلایلش من فکر می‌کنم همینجور شانسی ازش پرسیدم، آخرین آپدیت گپ جی پی تی ازش پرسیدم که آخرین آپدیت برای کیه، گفت برای 2024. یعنی علنا داشتیم از یه نسخه قدیمی‌تر چت جی پی تی استفاده می‌کردیم که آپدیتش تا اون موقع بوده. می‌دونی یکی از دلایلش میتونه این باشه که بعد اون تاریخ خب کلی آپدیت اومده دیگه، روش نیومد، رو این سایت‌های ایرانی اعمال نشد. احتمالاً یا ارزون‌تر می‌خرنش یا هر چیزی، نمیدونم. حالا بیشتر دلیلش مالیه. توی خود ایران پلتفرمایی هستن که واقعا اشتراکشون گرونتره و خروجی‌های خیلی با کیفیتی دارن میدن، ولی سایت‌های دیگه‌ای هم هستن که همون مدل رو شما دارید استفاده می‌کنید ولی خروجی اصلا خیلی فرق داره. خب اینجا یکم منطقی فکر کنیم، بحث همون محدودیت کردن در واقع خدماتشونه. یعنی میخوان ارزونتر براشون در بیاد که بتونن به صرفه کار بکنن، ولی خب اینطوری زیاد جالب نیست و خودم هم اینجور پلتفرم‌ها رو هیچ وقت تو پیجم هم معرفی نکردم. یعنی اگر بخوام پلتفرم ایرانی معرفی بکنم، ترجیحم اینه که خودم اول کار میکنم به اون خروجی مناسبه برسم بعد معرفی کنم. بریم سراغ ویدیو. بریم سراغ ویدیو. یکمی در مورد ویدیو خودت شروع کن. عالیه. ما برای ویدیو سازی اوایل یادم یه ویدیو خیلی ترند شد، ویدیو ویل اسمیت بود که یه ویدیویی بود داشت مثلا اسپاگتی میخورد، بعد تصویر کامپیوتری بود، اصلا یه چیز خیلی خنده‌داری بود و به مرور زمان اومدن ارتقا پیدا کردن AI رو نشون دادن که چقدر توی اجرای ویدیو قوی تر شده، تونسته پیکسل و تصویرها رو یک پارچه تر بکنه و خروجی ها خیلی خفن‌تر و جذابتر شد و قبلا خیلی سخت بود که ما بخوایم رایگان با یه سری مدل‌ها کار بکنیم. یه چیزی که توی ویدیو سازی هست و یادمه قبلا 3 مدل بیشتر نداشتیم، راموی و مینی مکس و کلینگ بودن که خروجیاشون هم یه جورایی میشه گفت خیلی جالب نبود. مینی مکس از همشون بهتر بود. حالا بعدن که کلینگ آپدیت های جدیدش اومد خیلی پیشرفته چشمگیری داشت، اما قبلا اصلا خروجی که بخواد راضی بکنه واقعا یه ویدیوگرافر رو واقعا نبود. یعنی خروجی ها هم کیفیتی پایین بودن، هم یه جورایی در واقع میشد گفت انقدر باگ زیاد بود که یه جورایی برای AI دیگه طبیعی شده بود. یعنی همه می اومدن یه ویدیو با AI می ساختن ولی اینطوری بود که باگش هم تو ویدیو بود و همه متوجه میشن چون AI دیگه. یعنی اینطوری بود که دیگه عادی شده بود برای مردم. ولی هرچی پیشرفته تر شد روی رفرنس ها بهتر کار کردن، بعد کم کم ویدیو تو ویدیو اومد، همون سوالی که پرسیدیم مثل مدل‌های اومنی که شما دیگه میتونستید ویدیو رفرنس بدید و این یه تایمی نبود. یعنی فقط ما میتونستیم از متن به ویدیو بیایم یه خروجی بگیریم و یا عکس رفرنس کنیم و بهمون ویدیو تحویل بده. بعد در آینده تو آپدیت های جدید ویدیو تو ویدیو اومد که اونم باز یک سری مدل ها میتونستن ساپورت کنن و همین الان هم همه مدل ها ندارن. ولی جالبه که همون موقع که این عکس‌ها تبدیل به ویدیو می‌شدن، با اینکه چپرچلاق بود یه چیز عجیبی بود، خیلی ویو می‌خورد به خاطر اون همین چپرچلاق بودنش. یا می‌دی مثلا طرف داره میچرخه ولی پاهاش اینوریه، یا یه سه دور خودش میچرخه و تو خودش هم جمع میشه، مچاله میشه. مثلا این باگا برای مردم جالب بود، چون اگه یکی بخواد اینو با وی اف ایکس در بیاره پیرش در میاد، خیلی سخته. آره خیلی مرحله به مرحله سورپرایزمون کرد واقعا. AI فکر می‌کردیم فقط هم قراره بیاد تو ویدیو ولی دیدیم تو همه چی رفت. یعنی عملاً الان طراحای گرافیک خیلی کاراشون رو میشه با AI انجام داد، موزیک سازا، کسایی که کارشون موزیکه میشه با AI انجام داد و ما قطعا خودمون تو ویدیوهای بعدیمون از AI استفاده می‌کنیم. یعنی چیزی که داریم من در موردش صحبت می‌کنیم و استوری بوردی که داریم نصف ویدیو AI ولی AI که اصلا مو نمیزنه به واقعیت. ما که داریم میریم سراغش. حداقل اینجوری میشه گفت. حالا نمیدونم همچنان نصف میکنم خیلی آدمو نرفتن سراغش ولی ما واقعا داریم جدی میریم سراغش. آره. توی مدل صوتی چطور؟ صوتی هم خب من دیدم تو هم باش موزیک درست کردی و من با سونو آشنا شدم و بهت گفتم دیدم چه قابلیت‌های خفنی داره.
سونو یه سایتیه که شما اصلا میتونی بهش پرامپت بدی، بهت موزیکش رو تحویل بده. یه خورده ایراد داره هنوز تو نسخه پروش، یه نسخه استودیو ولی داره که دیگه بهت لایه‌های مختلف، ترک‌های مختلف صدا میده. تو ترک اول میتونی بخونی، خودش صداتو خوب میکنه. تو ترک دومش میتونی با دهنت یه موزیکی بزنی، بگی دین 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 دین, دین. میتونی بگی اینو تبدیل کن به صدای پیانو، این ملودی و همون ملودی رو با پیانو برات میزنه. حالا با هر شرایطی که دلت بخواد میتونی بهش بگی سولو باشه، با یه ارکستر سمفونی باشه. اونو میذاری ترک دوم، ترک سوم میگی حالا نسبت به این ملودی که من زدم یه بیتی که بهش بخوره بذار، یه کیک و بیس بذاره، تنبک بذاره اصلا یا هر چیزی. و لایه به لایه میبینی داری با صحبت کردن با هوش مصنوعی داری موزیک میسازی و شد مدل صوتیه و آدما دارن باهاش آهنگ درست میکنن. من فکر میکنم که همین الان که رضا داشت صحبت میکرد یه درس خیلی بزرگی پشت حرفاش بود، اینکه با یه پیش زمینه ای داره این کار رو انجام میده. یعنی اطلاعات داره کیک و بیس چیه. میدونی مثلا ریتمو میشد، میدونه یه چیزایی که داره پرامپت مینویسه. آره AI هم ازت میخواد. آره دیگه، طبیعتاً یه علمی باید پشتش آره باشه هر دیگه. چیزی که هست. آره ما هم دقیقاً حرفمون همینه. ما تو تخصص خودمون آره. از اون چیزی که میخوایم بهره میگیریم دیگه. حالا از اون چیزی که داریم هم استفاده میکنیم طبیعتاً براش. آره. الان ما که داریم میریم با پرامپت به هوش مصنوعی متنی میدیم و ازش توقع داریم یه خروجی خوب بهمون بده، به خاطر استفاده کردن از اون کلمات تخصصیه که ازش یه توقعی هم داریم. مثلا بهش میگم که کلوزآپ باشه، مثلا لولش روی نی لول باشه، فلان باشه، اینجوری باشه و حالا ازت توقع دارم که به من همینو تغییر بدی. اگه یه چرت و پرت بدی پس من اسم میکنم تو اصلا به درد نمیخوری. تو موزیک هم همینه. باید بهش بگی تمپوش مثلا سرعتش روی 100 باشه، نمیدونم کیک و بیسش با اینجوری باشه، نمیدونم هر اطلاعاتی که هر کی تو تخصص خودش داره AI منتظره تا همون تخصصی‌ها رو بشنوه تا خروجی بده. نمیگه از یه کسی که مثلا توی حرفه ما نبوده نمیشه انتظار داشت که بره بگه من یه عکس خیلی خفن میخوام که مثلا اینجوری باشه از صورتم. خب اون خروجی که بهش میده اون چیزی نیست که ما به صورت تخصصی با AI صحبت میکنیم. برای همین آره نمیشه گفت خیلی همه چی قراره هرج و مرج شه و آدما با یه چیز ساده به چیزی که میخوام برسن. همچنان اول تخصصشو نیاز داری تا اینجای کار تا امسال که بعد بهت یه خروجی درست. آره حالا با AI هم میشه خیلی سریع‌تر به اون تخصص و رسید. سریع. دقیقا میخواستم راجع به همین موضوع هم صحبت کنم، چون مدل صوتی مثل مدل‌های ویدیو ساز و تصویر ساز مستلزم اینه که شما یه شناخت قبلی داشته باشید، بتونید با این مدل ارتباط برقرار کنید و اینکه اصلا این مدل چه کارایی انجام میده. مدل‌های صوتی خیلی کارا میتونن انجام بدن. مثلا میتونن DNA صدا رو بگیرن، یعنی دقیقاً من میام یه دقیقه وایس از صدای خودم به یه مدلی میدم و میاد همون صدای منو الگو قرار میده و هر چی فارسی تایپ بکنم با صدای من خودش میاد میگه. به این میگن DNA صدا. و چون میتونه الگو برداری بکنه، خب قبلا چنین چیزی رو نداشتیم، ولی هر چی که گذشت در واقع دیدیم که تو آپدیت های جدید یه سری قابلیت ها آنلاک شده و ما میتونیم ازش استفاده کنیم دیگه. کم کم از صدا و تولید صدا و اینا رسید به موسیقی که سونو معرفی شد. سونو هم البته مدل قدیمیه، یعنی چیز جدیدی تازه نیومده. همون موقع که مدل های صوتی بودن 11 لبز بود، سونو هم اومد و حسابی هم سر و صدا کرد. اما بحث این که در واقع حالا مدل های صوتی چه کاری انجام میدن، مثل بحث ویدیو سازی و تولید تصویر تو فضای گستردش خیلی حرفه‌ایه. ولی شما فکر کنید که هر صدایی رو میتونید تولید کنید، موسیقی میتونید تولید بکنید، حتی این صدا رو میتونید به یه مدل متنی کانکت بکنید مثل چت جی پی تی. زمانی که شما اپلیکیشن چت جی پی تی رو دارید، یه دکمه وایسی هست که با خود جی پی تی وقتی صحبت میکنید مثل یه انسان جواب شما رو میده و تمام اون پشت زمینه بک‌اند این داستانی که هست اینه که خود مدل هوش مصنوعی به یه مدل در واقع تولید صدا وصله که اون اطلاعات رو با اون صدای ترکیب میکنه و به شما داره جواب میده. اینه یه انسان میشه در واقع، ولی هوش مصنوعیه. حالا تو بحث موسیقی هم این که یکی بخواد اطلاعات داشته باشه یا نه، در واقع تو تمام جوانب این داستان خود در واقع صحبتی که داشتیم اینه که هوش مصنوعی خودش میتونه همه کار رو واسهتون انجام بده. یعنی من ممکنه علمی از موسیقی نداشته باشم
ولی میام چیکار میکنم؟ میام یه رفرنسی از یه موسیقی رو میدم به یه مدلی، کیک و بیسش رو برام در میاره، تمپوش رو برام در میاره، ضرب و آهنگش چقدره، چه ریتمی داره، تو چه سبکیه، چه چیزی رو میخوام مثلا باش بسازم. و در واقع یه جورایی میشه گفت بخشی از تخصصه رو ما به جای اینکه یاد بگیریم از خود AI داریم کمک میگیریم و تا یه جایی رو خود AI میتونه پوشش بده، اما 100% نه، قطعا 100ش نه، ولی میتونه پوشش بده خود AI. یعنی تو موزیک رو میدی به مثلا یه AI یا چت جی پی تی هم شاید این کارو کنه الان و میگی آقا من میخوام یه چیز مثل این بسازم. دقیقاً. میگه تو اگه میخوای مثل این بسازی پس باید تمپو اینجوری باشه، باید روی اسم سبکی که میخوای بسازی اینه. آره. و اینا رو به تو میگه، بعد تو میگی اوکی حالا به من پرامپتشو بده، من بدم به سونو برای من موزیکشو بسازه. حالا نسبت به همه مشخصات بهت میده و تمام میشه. حتی توی خود سونو یه قابلیتی داریم که شما هم میتونید رفرنس بدید، یعنی خود سونو هم این قابلیت رو داره و خیلی کمک کننده است از این بابت برای کسایی که آهنگسازی حرفه‌ای میخوان انجام بدن. این خودش یه مزیتیه که حتی اگر شما دیتایی هم راجع به یه سبک موسیقی ندارید، خود سونو متوجه این موضوع میتونه بشه. این سونو و AI که مربوط به صدا میشه برای من خیلی جذاب بود و خیلی دوستش دارم نسبت به حتی حالا میشه گفت در سطح بقیه، با اینکه به ما ربط زیادی نداره، به خاطر اینه که اگه واقعا یک کمی دیگه بریم جلوتر، عموم دیگه درگیر AI بشن، واقعا این بچه‌هایی که استعداد دارن میتونن یه کارایی بکنن. آفرین. آره. یعنی من خودم چون بچه بودم به خاطر یه سری روابطم میرفتم استودیو، مثلا میدیدم یه آدمی پول نداره میخواد موزیک بخونه، میاد کم پول میده، یکی میاد یه گیتار بعد براش میزنه، چه میدونم. استعدادا واقعا دیگه مثلا تو بخش صدا خیلی میتونن بیان بالا و هر چی دوست دارن و هر چی توانایی دارن و میتونن به رخ بکشن. خیلی قراره بهتر کنه به نظرم تو بخش صدا. آقا AI وقتی من متخصصم، ادامه همین بحثمونه، و من بلدم یه ویدیو خوب بسازم، یه ویدیو خوب وقتی که AI نبود ممکن بود یه هفته از من زمان ببره. الان که AI هست میتونه 2-3 روز از من زمان ببره. من 2-3 روز از اون جلو خریدم، حالا تو اون 2-3 روز کار یه مشتری دیگر رو انجام میدم، پول بیشتری در میارم. تو یه هفته 2 تا مشتری انجام میدم، 2 تا ویدیو خوبم درست میکنم. اینم کلیتیه که میتونیم حتی تو پادکست‌های بعدی در موردش صحبت کنیم. منم کاملا موافقم با اینکه زمانو خیلی کوتاه‌تر میکنه، اصلا تو یادگیری، توی انجام یک کار خیلی میتونه کمک بکنه و در نهایت باعث میشه که کارمون سریعتر و بهتر انجام بشه دیگه. این سرعت رو اگر کسی قبول نکنه واقعا عقب میمونه از خیلی چیزا. یعنی به قول خودت اگر الان شروع نکنه 2 سال دیگه باید شروع کنه، 2 سال دیگه باید اندازه 2 سال یاد بگیره. خیلی دیره دیگه. آره من همین دیروز دیده بودم که مدیر عامل گوگل، اسمش یادم نمیاد، گفته بود که الان کسی AI یاد نگیره عقب میمونه. خیلی واقعا مشخصه که تو باید علم داشته باشی اگه بخوای به روز باشی. آدما چند دسته میشن، کسایی که فقط با AI کار میکنن میشن AI کریئتور، کسایی که کارشون رو با AI تلفیق میکنن، کسایی که اصلا از AI استفاده نمیکنن و کسایی که AI رو میسازن انگار. مثلا این دسته‌بندی به وجود میاد. حالا تو دیگه انتخاب خودته واقعا که تو کدوم دسته باشی و هر کدوم مشخصه که چقدر منفعت داره. ما دنبال خیلی منفعت تو زندگی همیشه نیستیم، اما دنیا واقعا داره شای فیلم ها میشه. من تا 2 سال پیش هیچ حرفی از AI نزدم، هیچ پستی تا 1 سال پیش هیچ پستی از AI درست نکردم، با اینکه 4 سال سر صدا کرده. اما الان دارم به عنوان یه آدمی که خودش یه مقداری سنتیه، یه مقداری تو شمال مونده، جنگل رو دوست داره، از شهر فراریه، زندگی خاص خودشو داره، الان دارم میگم کسی AI رو واقعا نره یاد نگیره عقب میمونه. الان وقتشه خودش. تو قسمت بعد ما یه شروعی داشته باشیم درباره این که اصلا ما چی رو یاد بگیریم. داریم میگیم AI یاد بگیریم، ما چی رو یاد بگیریم؟ تو قسمت بعد بریم سراغ این موضوع. از اینجا وعدهشو بدیم که تو قسمت بعد نوکرتون هم هست. آره دست همتون درد نکنن، دست شما درد نکنن. تو قسمت بعدی میبینیمتون، قطعا با اطلاعات همینجوری میبینین تا جایی که بتونیم در موردش صحبت میکنیم که حوصله‌تون هم سر نره، بستگی به حوصله شما هم داره. ولی ممنون که اینجا این کانال سابسکرایب کنین. سابسکرایب دیگه مفیده، واقعا اطلاعات مفیدیه. آره دور همیم دیگه، حال میده. مرسی، تو اوقات فراغتتون حداقل ما رو ببینید. دمتون گرم. شبتون بخیر.